میخوای نهال انگورت توی فصل بهار مثل یه موشک رشد کنه؟ این نهال هایی که میبینید به همین روش کاشته شدن. سال اول کفوری رو داشتیم و یک شاهلوله خیلی درست و اصولی و شاخه‌های فرعی که میبینید بسیار اصولی و تمیز از یه نهال گرفته شده که در این صورت به این نهال نمیشه گفت که تبدیل به یک درخت کامل و بالغ شده. در سومین فصل رشدیش رو پشت سر گذاشته. بریم با هم ببینیم که چطور میتونیم این نهال رو، یک نهال انگور رو به نحو احسن بکاریم تا بهترین نتیجه مثل این رو بتونیم از یک نهال انگور داشته باشیم. چه باغات سنتی و چه باغات داربستی، این روش همون هستش. این نهال از همون نهال هایی هستش که به روش ماموروف طی ویدیوهای قبل با هم گلمه جوری کرده بودیم و کاشته بودیم. مثلا که میدید یه نهالی هستش که این صورت گلمه جوری کرده بودیم و در این اندازه رشد داشته. سال گذشته به عنوان یک گلمه ما این رو کاشتیم، یک زبانه به رشد انتظاری این نهال. حالا بریم ببینیم نحوه انتقال این داخل باغ مزرعه چجور هستش. الان یه جای خالی داریم واردیم اینو اینجا انتقال بدیم. قبل از این که روش کاش در فصل سرد و زمستون رو خدمت شما دوستان عزیز توضیح بدم، چند نکته خیلی اصلی و کلیدی وجود داره که توی هیچ کدوم از کتاب‌های پرورش انگور به اونها اشاره نشده، ولی مهمترین فاکتور هستن که تعیین میکنن در فصل بهار یک نهال انگوری که شما در فصل سرد اقدام به کاشتش کردین مثل یک موشک رشد کنه و رشد انفجاری داشته باشه. هم به خاطر شغلمون و هم به خاطر علاقه‌ای که دارم، من سالهاست که کتاب‌هایی در مورد پرورش نهال یا درخت انگور رو میخونم، چه به زبان فارسی و چه به سایر زبان‌های دنیا، چون علاقه شدید دارم. ولی بعضی چیزها هستن که فقط با تجربه به دست میان. این ویدیو قرار این تجربیات رو با شما دوستان عزیز به اشتراک بذارم. ویدیو رو تا آخر تماشا کنید لطفاً و اگه احساس کردید که این محتوا و این نوع ویدیو برای شما مفید بود، لطفاً با یک لایک از ما حمایت کنید. و اگر هم نمیخواد ویدیوها و مطالب بعدی رو از دست بدید، لینک و سابسکرایب رو یا این طرف صفحه میذارم معمولا. بدون اتلاف وقت بریم سراغ ویدیو. فشار میتونید ساگر رو باید اول نهال انگور رو در قسمت ریشه و تاج نهال هرس کنیم. برای این کار اول از همه باید اول دست ها و ابزار هرسمون رو کاملا ضدعفونی کنیم. من برای این کار از یک ترکیب دستساز استفاده میکنم، خودم تهیه میکنم. اگه مایل باشید در کامنت ها بذارید، نحوه ساخت این رو هم خدمت شما دوستان عزیز کامل توضیح میدم. از یک ترکیب دستساز استفاده میکنم. میتونید ببینید زیاد هم از این ترکیب چون هزینه زیادی نداره استفاده کنید. اول دست ها و ابزار هرسمون رو ضد عفونی میکنیم. این کار باعث میشه باکتری ها و گاردز ها از دست ها و ابزار هرس ما به نهال منتقل نشن و نهال در سال اول در بهار بتونه یک رشد خوب و بدون آفات و بیماری رو داشته باشه. اول از همه قسمت بالایی نهال که همون تاج نهال هستش به درد نمیخوره. این رو اول از همه برمیدارم، بعدها هم قسمت های بالایی رو برمیداریم. این قسمت که از گلمه مونده رو هم همینطور
بر میداریم. برای اینکه نهال بتونه رشد خوبی داشته باشه به 3 جوانه نیاز داریم. دقت کنید که جوانه ها سالم باشن و در قسمت تاج نهال وقتی که شما میخوایم برش رو ایجاد کنید به این سور معرب برش نزنید، هیچ برش اوریب میزنیم تا آب باران از این نقاط به داخل نهال نفوذ نکنه. بعد اینکه تاج نهال رو هرس کردیم میرسیم به قسمت ریشه نهال. سعی کنید ریشه هایی که خیلی تیره هستن و شکسته هستن رو حذف کنید. الان این قسمت خیلی تیره هستش، من این قسمت رو حذف میکنم و این قسمت که زخم شده و آری از ریشه ها هستش این قسمت رو هم در میارم و در قسمت هایی که ریشه با قسمت های دیگه تداخل داره رو هم همینطور و نوچ ریشه ها رو هم هرس کنید. نگران کم شدن ریشه ها و تاج درخت نباشید، به این نسبت چه هرس کنید هر چه تاج و مقدار ریشه کم باشه به همون مقدار در فصل رشد در فصل بهار یک رشد انفجاری رو شاهد خواهید بود. الان نهال ما آماده هستش، با هم بریم که ببینیم که چطور میتونیم این رو انتقال بدیم و نحوه درست انتقال نهال به خاک و باغ جدید چطور هستش و چطور میتونیم اون نکات رو رعایت کنیم تا بهترین نتیجه رو بتونیم از این کشت داشته باشیم. خب حالا میرسیم به بخش حفر ساله. قبل از اینکه ساله رو حفر کنید اول این درش ها رو با کمک یک بیل یا چهارشاخ کنار بکشید تا موقعی که نهال رو درون ساله قرار میدین این درش ها با نهال داخل ساله قرار نگیرن چون ممکنه قارچ و آفات ایجاد کنن. یه نکته خیلی مهمم که باید در حفر ساله در نظر داشته باشید اونم این هستش که خاک سطحی رو کنار و خاک پایینی رو کنار میریزیم چون خاکی که در سطح هستش غنی هستش و با موقع قرار دادن نهال بهتر هستش این خاک سطحی در دسترس ریشه قرار بگیره نه در قسمت های بالاتر. پس از همونطور که دیدید لایه اول رو اینجا، لایه دوم رو اونجا و لایه سوم رو اینجا کنار ریختم. بهترین ابعاد 40 در 40 در عمق 40 سانت هستش ولی این باز برمیگرده به همون مطالبی که گفتم زیاد به این چیزا گیر ندید. ساله و گودال شما هر چقدر بزرگتر همون قدر بهتر. این بخش خیلی مهمه پس یه بار دیگه توضیح میدم. در قسمت ریشه چون در فصل سرد ریشه ها خیلی بهتر ترمیم میشن، درخت انگور یا نهال انگور از اون دسته درختان یا نهال هایی هستن که در فصل سرد قسمت تاج به خواب میرن ولی در فصل سرد قسمت های ریشه و تحتانی و زیرین فعالیت خودشون رو ادامه دارن و فعالیت میکنن و ریشه های خودشون رو گسترش میدن. ریشه هایی که خیلی بلند بودن رو حذف کردیم، ریشه هایی که رنگشون تیره بودن رو حذف کردیم و ریشه هایی که شکسته بودن رو هم همینطور از اینجا حذف کردیم. نگران حذف کردن ریشه ها نباشید، هر چقدر شما ریشه رو هرس کنید ریشه تحریک میشه تا ریشه های قوی تر و بهتری به شما بده. پس با این کار نوعی نهال رو تحریک میکنیم تا ریشه زایی خیلی بهتر و خوبتری داشته باشه. در قسمت تاج درخت هم نهال هم 3 جوانه نگه داشتیم. سعی کنید دقت کنید که این جوانه هایی که نگه میدارید آری از هر گونه بیماری و آفت باشه. برش رو به صورت اوریب بزنید تا آب باران تجمع پیدا نکنه. این قسمت رو خوب گوش کن چون توی هیچ کتاب پرورش انگور یا نهال انگوری موقع کاشت نهال انگور استفاده از کود دامی پوسیده شده توصیه نشده. ولی چرا من این کار رو انجام میدم؟
اما دلیل اینکه چرا من از کود پوسیده دامی استفاده میکنم دلیلش این هستش این زمین قبلا باغ سیب بود، 2-3 تا از درخت‌ها هم اونجا نگه داشتیم و بعد 3 سال گذشته باغ انگور احداث کردیم. درخت‌های انگوری که 3 سال اول رشد خودشون رو پشت سر گذاشتن و چون این زمین الان خاک فگیری داره و مواد غذایی نسبتاً کمتری داره، چون قبلا باغ بوده این مواد و املاح جذب شده توسط درختان. برای اینکه به نتیجه بهتری از نهالی که میکاریم بتونیم بگیریم باید مقدار کود پوسیده دامی استفاده کنیم. در ادامه ویدیو نحوه استفادهش رو هم خدمت شما دوستان عزیز توضیح میدم که اگه به صورت درست و اصولی استفاده نشه باز هم نتیجه درست و اصولی نمیتونید از این روش کشت نهال انگور داشته باشید. اینکه ساله رو آماده کردیم، حفظ کردیم، سطح ساله رو کاملا صاف میکنیم. مقدار کود پوسیده دامی که خوب پوسیده باشه کف ساله قرار میدیم. همین مقدار کافی هستش، چون به هیچ وجه نباید ریشه نهال تماس مستقیم داشته باشه با کود دامی پوسیده. مقداری از خاک سطحی که برداشته بودیم روی کود پوسیده قرار میدیم. بقیه ارتفاع رو هم تعیین کننده نقشه تعیین کنندش هم نهال شما هستش که ارتفاع ساله چقدر باشه. وقتی که نهالتون رو قرار دادید با یک تیکه چوب میتونید این ارتفاع رو مشخص کنید. وقتی که در بخش سطح بالایی این تیکه چوب رو قرار دادید با یک قسمت توگه محل اتصال ساقه و بخش پایینی که بهش توگه میگیم باید همسط با این چوب باشه. بعد اینکه این نکات رو هم تموم کردیم خاک اطرافش رو میریزیم، بریم با هم ببینیم. نسبت توگه رو حفظ میکنیم با این چوب که قرار دادیم. از خاک سطحی که برداشتیم خیلی آروم اطراف ریشه نهال میذاریم، میریزیم. بعد اینکه یک لایه نازک ریختیم، همونطوری هم که گفتم کود پوسیده دامی به هیچ عنوان نباید تماس مستقیم با ریشه داشته باشه. مقداری از کودیش آوردیم رو باز هم اطراف ریشه میریزیم. چون زمین فگیر هستش و خاکی که الان ما داریم فگیر هستش، این کود پوسیده دامی املاح و مواد مورد نیاز برای رشد نهال رو تامین میکنه. چون نهال به اندازه درخت در مقابل شم آبی دوام نداره، با مقداری آب آبیاری میکنیم. حتی الامکان سعی کنید آبی که میارید آب بارون، رود یا چشمه باشه. مستقیم از آب شیر هم اگه تهیه کردید به مقدار 2-3 روز بذارید بمونه تا کلوری که داخل آب هست به طور کامل از بین بره. باور کنید کلور بیش از حد برای ریشه نهال زیان آور هستش و میتونه ریشه درخت رو از بین ببره. و منتظر میمونیم تا آب کاملا جذب خاک بشه. آبیاری که الان انجام دادیم بیشتر نقش هواگیری خاک رو داره و باعث میشه که ریشه های نهال در داخل خاک تثبیت بشن و فضای خالی و باقی نمونه که در فصل سرد و در فصل زمستون این ریشه ها یخ نزنن در این فضای باز و خلایی که مونده زیر خاک. حالا چیکار میتونیم انجام بدیم تا قسمت تاج و بالایی درخت رو از یخزدگی زمستونی در امان نگه داریم؟ حالا برای اینکه نهال در فصل زمستان دچار یخزدگی نشه، ما چرا این کار انجام دادیم؟ در فصل سرد ریشه های نهال فعال هستن و میتونن فعالیت و گسترش پیدا کنن و برای اینکه در فصل سرد این قسمت بالایی دچار یخزدگی نشه و از بین نره، یک تکه خاک با خاک سبک اطراف ریشه ساقه قسمت بالایی تاج نهال ایجاد میکنیم. این خاک سبک مثل پتو عمل میکنه و باعث میشه که نهال در فصل سرد دچار یخزدگی نشه و از بین نره. تنها کاری که باید بکنید در فصل بهار موقع استارت
یکم زودتر از موعد میاین و این خاک اطراف تاج رو بر میدارین تا درخت به نحو احسن بتونه زبانه زنی کنه و از خاک بیرون بیاد و رشد خودش رو کامل کنه. اگر هم نتونستیم و نرسیدیم که این خاک رو برداریم، باز هم مهم نیست، یه کمی دیرتر از موعد این جوانها از داخل خاک بیرون میان، خودش پتویی رو که روش کشیدین رو بیرون میزنه، کنار میزنه و بیرون میاد و فعالیت خودش رو کامل میکنه. پس از در آوردن نهال از خاک، ضد عفونی ابزار و دست، هرس ریشه، هرس قسمت بالایی تاج نهال، ساله، آماده کردن ساله و روش صحیح استفاده از کود حیوانی پوسیده در داخل ساله و اطراف نهال و محافظت در برابر سرمای زمستانه و یخبندان رو با هم طی کردیم. خب دوستان عزیز، اگه احساس کردید که این ویدیو و این مطالب براتون مفید بود، لطفاً با یک لایک از ما حمایت کنید و کمک کنید که این ویدیو به دست افراد و علاقه‌مندان و بابانان بیشتری هم برسه. و اگر هم سوال و پیشنهادی داشتید میتونید در بخش کامنت ها با ما به اشتراک بذارید و اگر هم نمیخواید ویدیوها و مطالب بعدی رو از دست بدید، لینک سابسکرایب رو معمولا یا این طرف یا این طرف صفحه میذارم. تا ویدیوی بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپاریم. در پناه حق.